درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده برنامه هستین. با یک برنامه متفاوت در خدمتتون هستم در خصوص اتفاقاتی که توی این روزهای گذشته افتاد، صحبت‌هایی که شد در خود آمریکا. قبلا هم گفتم بهتون که اتفاقاتی که در آمریکا میفته در حال ابرقدرت بلا منازع همه دنیاست دیگه، هم از نظر اقتصادی که از همه چی مهمتره، هم از نظر نظامی، از هر نظر که بگین ابرقدرت اصلی، از نظر سیاسی ابرقدرت اصلی دنیاست و برای همین اتفاقاتی که در آمریکا میفته تعیین کننده خط مشی آینده دنیاست. یعنی میتونه اثر بذاره رو تمام کشورهای دنیا. همه کشورها به نوعی تأثیر پذیر هستن از اتفاقاتی که در آمریکا میفته. البته تو این دنیای امروز که خب همه کشورها با هم متصلن، ایران خودمون هم دیدیم بعد از انقلاب یا شورش 57 چه اتفاقی افتاد در سراسر دنیا. اما در آمریکا تصمیماتی که گرفته میشه خیلی سریعتر اثر میگذاره روی اتفاقات دنیا و به همین دلیل فکر کردم که شاید مهم باشه این برنامه، مخصوصا به خاطر اینکه ربط داره به نوعی الان به ایران. اخیراً تو این 2-3 روز گذشته این آخوندهای مفخر قم، مکارم شیرازی و نوری همدانی، یعنی 2 تا مردک خرفتی که از ترس اسرائیل رفته بودن زیر زمین قایم شده بودن و هنوزم چهره خودشون نشون ندادن، با چند تا حکم و نامه‌ای که تو این اینترنت، فضای اینترنت پخش کردن، اومدن به اصطلاح حکم محاربه دادن برای دونالد ترامپ. و من دیدم که فکر نمی‌کردم جدی گرفته بشه این مسئله توی آمریکا. دیدم که الکس جونز هم که خب به هر حال یکی از افراد تاثیرگذار در فضای رسانه‌ای مقابل هست، یعنی مثلا فرض کنید توی رسانه جریان اصلی هم نیست، کانال یوتیوب و تو نمیدونم همین شبکه ایکس یا توییتر، اونجا خیلی فعال است، خیلی دنبال کننده داره. دیدم که اونم پرداخته به این مسئله، به این حکمی که مکارم شیرازی داده و فکر کردم که خب این یه پیشینه تاریخی داره این مسئله در آمریکا. برای اینکه اینو بهتر متوجه بشیم من فکر کردم که لازم بخشای از سخنرانی ترامپ در روز جمعه رو با هم بشنویم. یک کدهای اونجا هست که میخواستم یعنی فقط این مشخص بشه که چه کسانی واقعا قصد جان ترامپ رو کردن و واقعا بله جانش در خطر هست، اما واقعا از طرف کی جانش در خطر هست. اینو با هم اول این حکمی که خبرگزاری فارسی نیوز هم در موردش صحبت کرد، یه ورقه، حالا حکمه رو من الان نیاوردم اینجا بذارم، ولی اینو خلاصه خبرگزاری فارسی نیوز هم به نوعی که میدونید خبرگزاری ارگان امنیتی جمهوری اسلامی است. همه خبرگزاری تو ایران البته به نوعی امنیتی هستن، مربوط میشن، کاملا در دست حکومت هستن و خلاصه اومدن حکم محارب به خاطر اینکه مثلا ترامپ و نتانیاهو اومدن جان خامنه ای رو تهدید کردن. خامنه ای از ترسش خودش رنگش پریده و هیچ وقت هم اتفاقا ترامپ هیچ وقت نیامد بگه که مثلا باید بریم خامنه ای رو بکشیم. اتفاقا گفته که باید جلوی قتلش رو بگیم. من گفتم که نکشینش. تو سوشال میدیای خودش که نوشته بود که من خواستم که تو خامنه ای رو نکشن. بنابراین این ادعایی که ترامپ قصد جان خامنه ای رو کرده این فقط یک بازی رسانه‌ای هست، هیچ وقت این کاملا غلط هست و همچین چیزی نگفته. اما ترامپ چه جرمی مرتکب شده که جانش در خطر است؟ و اون 2 تا ترور قبلی هم که برش انجام شد، هم در پنسیلوانیا، باتلر پنسیلوانیا، هم در اون زمین گلفش که قبل از اینکه طرف بتونه فرصت شلیک داشته باشه پیداش کردن، محل اختفاشو پیدا کردن، خودش فرار کرده، خلاصه گرفتنش رو. ولی چه تو پنسیلوانیا چه تو اون زمین گلف که فکر می‌کنم تو فلوریدا بود، مشخص نشد که این آدما از طرف کی حمایت شده بودن، از چه جریانی داشت این مسئله رو هدایت می‌کرد. حالا چون در صفحه کانال در وبسایت خامنه ای یه ویدیویی درست شده بود که ما آقای ترامپ رو می‌خوایم ترور کنیم به خاطر مثلا انتقام جون قاسم سلیمانی،
به خاطر همین یه سری رسانه‌های آمریکایی هم گفتن بله ایران، نمیگن جمهوری اسلامی هم نمیگن، میگن ایران میخواسته ترامپ رو ترور بکنه و قصد جون ترامپ رو کرده بودن. هر از گاهی این برام تهدید به مرگش میکنن ترامپ رو و اینا هم بلافاصله برمیگردن به اون. اما بعد یه خورده عمیق‌تر به این مسئله نگاه کنیم، ببینیم واقعا چه کسانی هستن که به دنبال جان دونالد ترامپ هستن. طبق معمول باید بریم به سراغ معنویت، رد پول رو باید بگیریم. چه کسانی درآمدشون کمتر شد؟ در روز جمعه که 2 کنفرانس مطبوعاتی داشت ترامپ، یکیش توی اون پشت پودیوم معروف مخصوص کنفرانس مطبوعاتی بود که مربوط بود به اون قانونی که در دادگاه عالی به نفع ترامپ گذشت و قرار شد که بتونن یه سری اون اگزیکتیو اوردرهایی که ترامپ داده راجع به گرفتن حق سیتیزنشیپ، حق شهروندی از فرزندانی که تو آمریکا به دنیا میان، اون همونجور که ترامپ خواسته به اون شکل بره جلو. و عرضم به خدمتتون که خیلی هم سرسده که خلاصه میخوام بگم که دلیل اون کنفرانس مطبوعاتی این مسئله بود. مسئله‌ای بود که در دادگاه عالی به نفع ترامپ تموم شده بود و اونجا یه سری سوال جواب شد که همون مطالبی بود که راجع به ایران هم چند تا سوالی شد و صحبت کرد که حالا به اونا نمیخوایم بپردازیم، ولی یه قسمتی اونجا صحبت کرد که حالا اون بعدش در آخر این برنامه به اون یه قسمتی که راجع به این که این کاری که داره انجام میده چقدر کار خطرناکیه و خودش میدونه که این کار چقدر خطرناکه به اون هم میپردازیم. اما بعد از اون یک کنفرانس مطبوعاتی دیگه از به شکل خیلی متفاوتی، یعنی اینا به اصطلاح میتونم بهتون بگم که امضای ترامپ هست، یک دیداری بود بین مقامات، فکر میکنم مقامات یا یک سری از به اصطلاح مسئولین در کشور کنگو و اینها در حال اینجا این کنفرانس مطبوعاتی برگزار شد. داستان این هستش که بین کنگو و رواندا قرار یک صلح دائمی امضا بشه. این جنگ که در اون منطقه آفریقا، در منطقه کنگو و رواندا و اینا در جریان هست، بیشترین کشته رو بعد از جنگ جهانی دوم داشته. در طول 30 سال اونجا جنگ هست، در طول 30 سال گذشته، و میتونم بگم که مأخذ و یعنی اون منبع تمام جنگ های دیگه ای هستش که در کل آفریقا داره انجام میشه. چرا در آفریقا جنگ هست؟ دقیقاً به همون دلیلی که در خاورمیانه جنگ هست، یعنی تاراج منابع طبیعی، ناامنی، هرج و مرج، تاراج منابع طبیعی با کمترین قیمت. یعنی منابع طبیعی که میشه همون تاراج، یه جور دزدی هست، دزدی مدرن هست که به قیمت جون بسیاری از انسانها، نابودی شهرها و جهنم کردن زندگی برای آدم‌هایی که اونجا دارن زندگی میکنن و واقعا صاحبان اصلی اون منابع طبیعی هستن. این جنگ قراره حالا به پایان برسه بر اساس این مذاکراتی که انجام شده و خب بله یه سری قراردادهای جدید هم با کمپانی‌های جدیدی برای اتفاقا استخراج معادن بسته میشه. اونجا یک فرقی هست، یک تغییر رویه‌ای هست و اون این هستش که این قراردادها شفاف میشه و بروز میشه. اینجوری کسی حالت دزدی دیگه نداره، چون دزدی‌هایی که این کمپانی‌ها قبلا میکردن از این مناطق به نفع مردم اروپایی، به نفع مردم آمریکا تموم نشده. یعنی هم بیشتر کشورهای اروپایی الان مشکل اقتصادی دارن مردمشون، هم آمریکا. بنابراین دیگه بعد از این همه سال، بعد از این دهه‌ها یا شاید بگم یک قرن، 1.5 قرن که این رویه به استفاده شد، به کار گرفته شد، متوجه شدن غربی ها هم که بله این روش جواب نمیده. غربی ها که میگن منظورم مردم هست، مردمی که در کشورهای اروپایی و آمریکا زندگی میکنن، متوجه شدن که بله این روش فقط سودش به نفع به تو جیب یه سری آدم خاص، یه سری خانواده‌های خاص میره و چیزی به مردم نمیرسه و اون خانواده‌های خاص نه تنها خدمتی یا کمکی به مردم آمریکا و اروپا نمیکنن، بلکه دائما هم با نفوذی که در بین سیاستمداران دارن و گسترش فساد سیاسی باعث میشه که حقوق بیشتری از مردم گرفته بشه و وضع زندگی مردم بدتر بشه.
برای همین هستش که من احساس میکنم یه تغییر رویه‌ای صورت گرفته، برای اینکه این مبادلات علنی تر بشه، شفاف بشه، هر کس حق خودشو بگیره و در ضمن دیگه دستاندازی در امور داخلی کشورهایی که صاحب این منابع هستن نشه، تا بتونن به صورت ارگانیک این کشورها هم صاحب سیاستمداران دلسوزی بشن که بتونن کشورهاشون رو پیشرفت بدن. و این یه نفعی که برای اروپا و آمریکا داره اینه که این سیل مهاجرینی که از این کشورها دارن فرار میکنن، مردمی که از این کشورها فرار میکنن و خودشون رو به اروپا و آمریکا میرسونن، اینم جلوش گرفته میشه و هر کس تو کشور خودش زندگی میکنه و راحت میتونه زندگی به نفع هم است، به نفع همه مردم، هم مردم اروپا هم مردم این کشورها، مثل کشورهای آفریقایی و مثل خاورمیانه. من فکر میکنم یه همچین تغییر روشی در راه هست و در طی این کنفرانس مطبوعاتی که راجع به رواندا و کنگو بود، صلح رواندا و کنگو بود، یه سری سوال شد. سوال هم سوالهای مشخصی بود. به نظر من حتی اینکه ترامپ میگه کدوم خبرنگار ازش سوال بکنه، این هم یه جورایی انتخاب شده است. بیشترش به نظر من انتخاب شده است برای اینکه یه سری سوالات مطرح بشه تا بتونه بهش جواب بده. یکی از اون سوالات این سوال بود که با هم میذاریم و این رو با هم دیگه ببینیم و از اینجا شروع میشه که میتونیم بفهمیم، برای اینه که بفهمیم که کیا واقعا قصد جان ترامپ رو دارن. بشنویم اولیشو. Think of it, with the stroke of a pen, he talks about costs. We can save $600 billion, maybe even, these are nice numbers for you, right? $900 billion, $950 billion by lowering interest rates. And it's really just more of a paper movement. It's not like you're not cutting anything, you're not cutting jobs. It's just interest rates. And we're number 40 or 44, number 45. Some places that you wouldn't believe that, you know, I don't want to be disparaging, but they pay a lower interest rate than the United States of America. And without us, everything blows up. You know, we sort of control the world in that sense. But we have a guy that's just a stubborn mule. Think of it, with the stroke of a pen. خب داستان فدرال رزرو که من خودم چندین برنامه راجبش گذاشتم براتون و همیشه باورم این بوده که مشکل اصلی آمریکا همین فدرال رزرو هست. فدرال رزرو یک بانک خصوصی است، یه جور اسم دیگه بانک مرکزی آمریکا است که صاحبان خصوصی داره. یعنی این بانک متعلق به مردم آمریکا یا دولت آمریکا نیست، صاحبان خصوصی داره. خب این بانک اصلی است، بانک مرکزی است که نرخ بهره رو تعیین میکنه و معمولا منطق اینجوریه که وقتی تورم داره میشه نرخ بهره رو میبرن بالا که جلوی سیل پول به اقتصاد رو بگیرن، پول کمتری وارد اقتصاد بشه تا تورم بیاد پایین. این منطقش اینجوری بوده و قاعدتا وقتی تورم نداریم ریت بهره رو میارن پایین تر تا تولید چرخش بهتر بچرخه. معمولا اینجوری میشه. این منطق به قول ترامپ ایکان 101 اینجوری هست، اینجوری تا اونجوری که من فهمیدم. حالا خیلی خوشحال میشم اگه یک اقتصاددانی بیاد اینجا و با هم برنامه داشته باشیم، اینو بیشتر برای ما باز کنه. و چون در این 6 ماه گذشته که ترامپ سر کار اومده جلوی افزایش تورم رو گرفته، حالا مثلا بعضیا میگن نه هنوز گرونی هست، ولی تورمی که در دوره بایدن تو 4 سال بود نیست. یعنی جلوی تورم گرفته شده و قاعدتاً بعد نرخ بهره کاهش پیدا کنه، اما نرخ بهره کاهش پیدا نمیکنه. چرا؟ چون بزرگترین بدهکار دنیا کجاست؟ اگه گفتین دولت ایالات متحده آمریکا 37 تریلیون دلار بدهکاره. به کی؟ به فدرال رزرو. و فدرال رزرو هم اینو مثلا در قالب یه سری برگه به صورت شیر فروخته به چند تا بانک‌های خارجی دنیا فروخته. این برگه ها رو مثلا چین داره، ژاپن داره، خیلی کشورها دارن این برگه های به اصطلاح بدهی آمریکا. فدرال رزرو صاحب اونه. این بخش از این مثلا بدهی مال یه سری بانک‌های خارجی الان که بهره هاشو میگیرن. خب وقتی نرخ بهره کاهش پیدا میکنه، یعنی اون بهره‌ای که بعد دولت آمریکا بپردازه بابت این بدهی کاهش پیدا میکنه. و الان این رئیس فعلی فدرال رزرو که این رئیس دوره‌ای انتخاب میشه، این رئیس فعلی نرخ بهره رو کم نمیکنه. سوال خبرنگار همین بود که چرا این نرخ بهره کم نمیشه. میگه ببین
با یه امضا اگه مثلا 1% 2% این نرخ بهره کم بشه، یعنی ما صحبت 650 میلیارد دلار در سال پول کمتر، یعنی آمریکا باید پول کمتری پرداخت کنه. اگه 3% کم کنه نزدیک 1 تریلیون دلار، یعنی 950 میلیارد دلار در سال باید، یعنی پول کمتری آمریکا پرداخت خواهد کرد. برای همینی که خیلی مهم هست و چون این رئیس فعلی این کار نکرده، الان صحبت عوض کردن این رئیس فعلی فدرال رزرو هست که بیان نرخ بهره رو کم کنن. نرخ بهره رو که کم کنن، نه تنها مردم آمریکا، یعنی نه تنها دولت آمریکا بهره کمتری میده، بلکه این اثر میذاره روی نرخ بهره تمام بدهی های دیگه که مردم آمریکا دارن. یعنی تمام بدهی های دیگه به همون نسبت کمتر میشه. مثلا مردم آمریکا بهتون گفتم همشون روی خونه هاشون بدهکار به همین بانک ها هستن، روی پول دانشگاهشون بدهکارن. بخش بزرگی از مردم آمریکا بابت که رأسوی دانشگاه آمدن بیرون بدهی دارن روی اون لونی که، اون وامی که برای تحصیل گرفتن. وام ها سنگینه، یعنی شما از 50-60 هزار دلار به بالاست تا 400-500 هزار دلار. روی پول ماشین هاشون بعد بهره بدن. خیلی ها ماشین و پول نقد نمیدن، برعکس حال ایران که شما باید پول نقد بذاری رو میز تا ماشین بدن. آمریکا شاید 2-3% ماشین هایی که معامله میشه با پول نقد داره معامله میشه. ماشین های نو رو میگم، اکثرا با وام بانکی است. خب اونا هم به همون نسبت میاد پایین. وقتی بانک مرکزی یا فدرال رزرو نرخو بیاره پایین، همه نرخ ها میاد پایین و این ضرر کیاست؟ صاحبان این بانک ها. این بانک ها صاحب دارن، یعنی یه سری خانواده صاحب این بانک هستن. مثلا بانک چیس من ندن، یک خانواده صاحبشه، بیشترین سهامش رو داره، تصمیم گیر اصلیش هست و همینطور بانک های دیگه. در نتیجه این هستش که مقاومت میشه برای پایین آوردن نرخ بهره و اینجاست که جنگ اینجا داره اتفاق میفته که نرخ بهره رو میخوام میرن پایین. حالا در ادامه این صحبت‌های بعدی ترامپ هم بشنویم بد نیست. Think of it, with the stroke of a pen, he talks about costs. We can save $600 billion, maybe even, these are nice numbers for you, right? $900 billion, $950 billion by lowering. بله، اینو با هم دیدیم. حالا من فکر کنم بعد یه ویدیو دیگه است. حالا بذارین من یه لحظه فقط اجازه من مطمئن شم که این ویدیو رو درست. بله ویدیوی جا افتاده. ویدیوی بعدی این هست، اینم با هم ببینیم. اینم باز مربوط به هم فدرال رزرو هست. If I think somebody's going to keep the rates where they are or whatever, I'm not going to put them in. I'm going to put somebody that wants to cut rates. There are a lot of them out there. And I said this morning, a lot of the business shows today were saying, Trump is right. He should be cutting rates. Think of it. We have a great country. We're making a lot of money. We're taking in billions of dollars in tariffs. We have $15 trillion of money that wants to be invested here, which is a record. In 2 months, it breaks any record that we've ever had for a whole year, and not even close. 15 trillion, and it's going to be much higher than that. That's after essentially 2 months, because we've been doing it for about 2 months, 2.5 months. If I think somebody's going to keep the rates where they are or whatever, I'm not going to put them in. I'm going to put somebody that. خب بله، صحبت همین هستش که این رئیس فدرال رزرو باید عوض بشه و کسی بیاد که این ریت رو کات کنه، این ریت بهره رو بیاره پایین‌تر تا مردم و دولت آمریکا به خصوص، که گفتم بزرگترین بدهکار دنیا دولت آمریکا است، که اینا بهره کمتری بدن و این چون این بهره رو وقتی نمیتونه دولت بده هی اضافه میشه به اون بدهی قبلی. این دلیل این که الان ما رسیدیم به 37 تریلیون دلار برای همین هست، برای اینکه یه جوری این سیستم طراحی شده که هی دولت فقط بدهکارتر و بدهکارتر میشه. نه تنها نمیتونه هیچ وقت این بدهی رو صاف کنه، بلکه هی بدهکارتر هم میشه با هزینه‌هایی که این برنامه درست میکنن. اون داستانی که ایلان ماسک داشت، اون دوج دیپارتمنت آف گاورمنت افیشنسی، برای این بود که جلوی یه سری از خرج‌های بیخودی ریخت و پاشای دولت رو بگیرن که دولت هی 2 مرتبه بدهکار نشه و خیلی جلوی خیلی از کارا هم گرفتن. حالا صحبتاش بود، نمیخوام الان به اون قضیه بپردازم، میخوام فقط
تمرکزمون رو بذاریم روی این داستان اینکه کیا دنبال جان دونالد ترامپ هستن. و اما سوال بعدی که توی همین کنفرانس مطبوعاتی شد خیلی سوال مهمی بود. خب من همیشه خودم فکر میکردم که دشمن اصلی آمریکا و بسیاری از مردم دنیا همین بانک‌های بزرگ هستن. تو مصاحبه‌های مختلف یا برنامه‌های مختلفی که خودم داشتم من به این قضیه پرداختم که این جنگ بانک‌ها با بعضی از دولت مردانی که میخوان جلوی اینا وایسن یک جنگ طولانی است و مطمئن بودم که این چیزی که بهش میگن گلوبالیسا، دیپ استیت، در حقیقت همین صاحبان اصلی این بانک ها هستن و اونها هستن که صاحب بسیاری از صنایع شدن و میتونن اینجوری کنترل کنن تمام به اصطلاح اگریکالچر یا تمام محصول شرکت هایی که محصولات کشاورزی تولید میکنن متعلق به همین بانک ها هستن. سهامای اصلیش مال ایناست. مثلا بلک راک که شنیدین سهامدارای اصلیش 2 مرتبه بانک ها هستن و یا همون خانواده های صاحبان بانک ها هستن، اینجوری بهتون بگم. و اینا صاحب رسانه هستن، صاحب صنعت هستن، صاحب انرژی هستن. تمام کمپانی های نفتی اینا همشون وصلن به همین خانواده ها و همین صاحبان بانک ها. و من فکر نمی‌کردم به این سرعت، یعنی در این 6 ماه الان ترامپ اومده سر کار دیگه، توی 6 ماه برسه به اینکه راجع به بانک ها مستقیما صحبت کنه، راجع به بانک های بزرگ. و این هم با هم بشنویم که بتونیم بحث رو کامل کنیم. Because the one group of people the banks are afraid of are the regulators. They are petrified of the regulators. And I've seen the biggest banker. I can tell you, you see him on television all the time. If a regulator walked into the room, he gets all nervous and crazy. They're afraid of the regulators. And if the Biden people order the banks to be virtually closed, they can do anything they want. The regulators control the banks. It's not the president of the bank. The president of the bank is far less important to a bank than a regulator. And a regulator can put that bank out of business, just like bad prosecutors are very dangerous. You know, we had a couple. I had deranged Jack Smith and some others. And we kicked their ass. But it was, you know, it's a tough kind of a situation. Because the one group of people the banks are afraid of are the regulators. They are petrified of the regulators. And I've seen the biggest banker. I can tell you, you see him on television all the time. If a regulator walked into the room, he gets all... خب متاسفانه اون قسمتی که یعنی اون ویدیویی که من ترنسلیت کرده بودم آماده نشده، نیستش الان و حالا در یه فرصت دیگه اونم براتون نمایش میدم. راجع به این هستش که بانک ها از بازرسان میترسن و صحبت از دیبنک کردن بانک ها هست، یعنی که دیبنک کردن اقتصاد هست، یعنی بانک ها رو از اقتصاد بذارن کنار. صحبتش داره میشه و میگه بانک های بزرگ هستن که دارن کنترل میکنن بسیاری از مسائل. حتی راجع به اون کارهایی که بایدن کردم گفتش که اینا پشتش بودن و وحشت دارن از بازرسانی که برن چک کنن کارهای اینا رو، حساب کتاباشون باز چک کنن. همون داستانی که صحبت از ناترازی میشد توی ایران. البته اینجا خب خیلی مدرن تر و دقیق تر. Prosecutors are very dangerous. A great prosecutor is an amazing asset for a country, but a corrupt prosecutor, a bad prosecutor is very bad. Well, the regulators are the same thing, and when they tell the regulator to go and make life impossible for big banks or little banks, they really control it. So there is a lot of debanking, and they call it debanking, call it a lot of different names. Essentially, they make it impossible to do business. And those people are very bad and very dangerous, and they shouldn't be doing it. خب اینم همون قسمت دوم همون صحبت بود که راجع به اینکه بانکدار رو زدایی بکنیم از اقتصاد، که خیلی اتفاق مهمی است. این اتفاق ریشه تاریخی داره در آمریکا. میتونم بهتون بگم که در ادامه جنگ استقلال آمریکاست به باور من. و این همون خانواده هایی هستن که قبلا مالیات آمریکا رو زیاد کردن و برای همین توی آمریکا جنگ استقلال راه افتاد، برای اینکه اون مالیات ها رو ندن. به کیا این مالیات قرار بود داده بشه؟ به همون خانواده ها، به همون خانواده هایی که پشت مثلا دولت انگلستان یا پشت خانواده سلطنتی انگلستان قایم شده بودن و یه جورایی حتی خود اون خانواده سلطنتی هم شریک کرده بودن با خودشون. برای همین بود که جنگ راه افتاد. چندین سال توی آمریکا جنگ شد
برای اینکه مردم آمریکا نمیخواستن این مالیات اضافه رو بدن. سیاستمداران اون زمان آمریکا نمیخواستن، که همونایی که بهشون میگن فاندینگ فادر، کسانی که آمریکا رو بنا نهادن، کسانی بودن که میخواستن جلوی این سیستم وایسن. ولی خب بعد به نوع دیگه گیر همون سیستم افتادن. حالا داستانش طولانیه و اصلا جنگ داخلی آمریکا که در زمان ابراهام لینکلن اتفاق افتاد درست زیر پوشش آزادی برده ها بود که اونم خیلی مسئله مهمی بود، ولی دلیل اصلیش مسئله بردهداری و آزادی برده ها نبود. بیشتر مسئله این بود که لینکلن زیر بار امضای این که 2 مرتبه یه بانکی بیاد با دولت آمریکا وام بده و بعداً دولت بعد بهش بهره بده، جلوی این قضیه رو می‌خواست بگیره. قبلش هم فکر می‌کنم ادمز بود که این کار کرد، اونم ترور شد ولی ترورش ناموفق بود و تونست اون سکند بانک آف نورت امریکا رو تعطیل کنه. 2 مرتبه داشتن بانک بعدی رو می‌خواستن راه بندازن که لینکلن وارد شد. لینکلن هم توی اون به اصطلاح سخنرانی‌های انتخاباتیش گفته بود که چیکار کنه. برای همین در روز ایناگریشنش، روزی که قرار بود بیاد قسم رئیس جمهوریشو بخوره، تو بالتیمور ترور شد ولی ترورش ناموفق بود و بعد اومد خلاصه به محض اینکه رئیس جمهور شد همه میدونستن که این جنگ رو راه میندازن. در جالبه بهتون بگم که در جنوب آمریکا، یعنی از ویرجینیا به پایین، هیچ کارخونه اسلحه سازی وجود نداشت که بخوان توپ و تفنگ درست کنن. اما چجوری یه دفعه جنوبی‌ها صاحب ارتش شدن و بهترین ژنرال های ارتش اون موقع آمریکا که همون ژنرال گرانت بشه رفت توی جنوب و شد فرمانده اصلی جنگ جنوب. این جنگ یه جوری دیزاین شده بود که این جنوبی‌ها ببرن جنگو و بعداً هم بیان همون راهی که بانک‌ها می‌خوان ببرن جلو. اصلا تجهیز ارتش جنوب به وسیله هم بانکدارها انجام شد. اینی که یه دفعه صاحب توپ و تفنگ شدن به خاطر هم بانکدارها بود و خب یکی از دلایلش این بود که میگفتن که خیلی خب وقتی که دولت آمریکا وارد این جنگ شده، حالا بعد دولت آمریکا هزینهش خیلی، یعنی نزدیک سالی $100 میلیون اون زمان هزینه این جنگ شمال جنوب بود، که ابراهام لینکلن وقتی که دید که مثلا خب پول که نداشت دولت انقدر، بعد مجبور بود بره قرض بکنه و نمیخواست اصلا بانک به اصطلاح انگلیسی پول قرض بکنه. رفت سراغ بانکدارهای آمریکایی در نیویورک، غافل از این که اونها هم بچهای همون بانک انگلیس هستن و اونها هم یه ریت خیلی بالایی بهش گفتن و این شد که ابراهام لینکلن برگشت به کمک اون یه وزیر خزانه داری داشت که خیلی معروف بود، اصلا قرار بود اون رئیس جمهور بشه، آقای چیس. اینا با هم دیگه اومدن و این طرحی که بیان خودشون پول چاپ بکنن و اون پولها معروف شد به پولهای پشت سبز یا گرین بک و $500 میلیون پول چاپ کردن و اینجوری خرج جنگو دادن. این شد که بانک‌ها دیدن کلا سرشون میره، یعنی تمام این سلاحی که دارن میدن به جنوب که برای تجهیز جنوب به جایی نمیرسه و همینجوری این جنگ داره فرسایشی میشه و فقط داره از جیبشون این پول میره. نه تنها نمیتونن دولت آمریکا رو بدهکار کنن، بلکه یه مقدار زیادی هم دارن پول از دست میدن. این شد که جلوی تجهیز، یعنی دیگه پول نرسوندن به جنوب و جنوب شکست خورد و شکست جنوب برای آمریکا این باعث شد که کشاورزی آمریکا تا حدود زیادی از بین بره. به هر حال این اتفاق افتاد و بعداً ابراهام لینکلن میخواست بره سراغ بانکدارهای نیویورک و بهشون میگه که خیلی خب حالا که شما آمریکایی نیستین و به آمریکا کمک نمی‌کنین، خب باید تکلیفتون معلوم بکنین و این شد که ابراهام لینکلن ترور شد. ابراهام لینکلن در یک مجلس تماشای تئاتر از پشت سر به تیر زدن تو سرش و کشته شد و گفتن که این یک جنوبی مثلا نژاد پرست بوده اومده این کاری کرده، کسی که مخالف آزادی برده ها بوده، زیر این قایمش کردن. ولی واقعا یعنی بلافاصله این قاتلی هم که فرار کرده بود در یکی از همین دهات، یعنی همون میتونم بگم فکر کنم ظرف 2 روز توی یک کلبه گیرش انداختن و کشتنش، در صورتی که میتونستن زنده بگیرنش بازجوییش کنن ولی کشتنش و دفترچه خاطراتش هم 2 برگ ازش کنده شده و هیچ وقت مشخص نشد که تو اون 2 برگ دفترچه خاطرات چی نوشته شده بود. به هر حال اینجوری
به نظر من به وسیله بانک ها آبراهام لینکلن کشته شد. بعد از اون رئیس جمهور بعدی، خب اون وایس پرزیدنت آبراهام لینکلن بود. 2 مرتبه اتفاقاتی در آمریکا افتاد. 1865 آبراهام لینکلن کشته شد یا 66 و 1871 خیلی اتفاقات از جمله ممنوعیت، اتفاقات به ضرر اقتصاد آمریکا بتونم بهتون بگم افتاد. از جمله اون ماجرای ممنوعیت استفاده از نقره به عنوان پشتوانه پول. چرا؟ چون نقره زیادتر بود، طلا فقط در دست همون بانکداران اصلی، همون خانواده ها بود. برای همین اینا نقره رو ممنوع کردن که 2 مرتبه کنترل کامل بیفته دست خودشون، که اصلا بهش میگن جنایت 1871. و در 1875 یا 76 رئیس جمهور بعدی آمریکا که باز 2 مرتبه یکی از ژنرال های آبراهام لینکلن در جنگ داخلی بود، به نام آقای جیمز گارفیلد، چارلز گارفیلد، نه جیمز گارفیلد اومد سر کار و آقای جیمز گارفیلد هم میخواست همون راهی که آبراهام لینکلن رفته بره. و ظرف 4-5 ماه بعد از اینکه به قدرت رسید ایشون هم ترور شد و این هم به هر حال دومین رئیس جمهور آمریکاست که ترور میشه. حالا اون یکی قبلیه و کسی که ترورش کرده بود گفتن نجات پرست بود. این کسی که ایشون رو ترور کرد گفتن که این یک کسی بوده که حالا خودش مدعی بوده که من کمک کردم به گارفیلد برای اینکه رئیس جمهور بشه، در نتیجه گارفیلد بعد به من یه شغل دیپلماتیک میداده تو اروپا، نداده، مثلا روی لج و لجبازی اومده رئیس جمهور آمریکا رو کشته، که به نظر من خیلی مثل همین فتوای ناصر مکارم شیرازیه. دلیلش خیلی دلیل آبکی هست. باز 2 مرتبه به نظر من رد پای بانک ها توش هست و بانک ها این کار کردن بارها قبل از این ماجرا هم ترور کردن، تو خود اروپا ترور کردن. میتونم بگم یکی از اولین قربانیانشون یکی از پادشاهان سوئد بوده که به دست این بانکدارها ترور میشه. و این گفتم ترور رد پای بانک هست، امضای بانک زیرشه. هر تروری که هر جای دنیا انجام میشه بانک ها پشتش هستن، بانک ها هستن. این کار بانک هاست برای حذف و کنترل، حذف کسانی که در برابرشون ایستادن و کنترل، بتونن کنترل خودشون بیشتر بکنن. به هر حال این آقای گارفیلد هم اینجوری کشته شد. و اما مسئله بعدی راجب خطری که خود ترامپ بهش اشاره میکنه که چه خطری هست، این هم جالب هستش که با هم ببینیم. Threaten my life? Yeah, they have threatened. I get that throbbing feeling every once in a while. Get that throbbing feeling, but you know what? That's okay. This is a dangerous business. What I do is a dangerous business. You know, I tell the story of the car companies and different people in different professions. You have race car drivers, as an example. 1/10 of 1% die. Bull riders, 1/10 of 1%. That's not a lot, but it's people die. When you're president, it's about 5%. If somebody would have told me that, maybe I wouldn't have run. Okay? This is. خب گفتش که این کار بسیار خطرناکیه. یعنی مثلا راننده های مسابقات اتومبیلرانی 0.1% مرگشون، یعنی 1 از هر 1%، ببخشید 0.1 از هر 1%شون کشته میشن، یعنی میشه 1/1000. و همینطور گاوبازها 1/1000، ولی رئیس جمهورها 5%شون کشته میشن. در نتیجه رئیس جمهور آمریکا، در نتیجه این مسئله کار بسیار خطرناکیه. کار چرخوندن دولت آمریکا کار خطرناکیه اگر با سیستم همراه نشی. یعنی کارهایی که ترامپ داره میکنه، بخوای این سیستم رو با هم بزنی برخلاف جهت که این سیستم انتخاب تعیین کرده حرکت بکنی و اون کنترل از دست این بانک ها بیاری. مثلا خود این دی بانک اصلا هیچ رئیس جمهوری جرئت نداشت اینو بگه که صحبت بانکدار زدایی
هیچ کس جرئت نداره. تا همین الان هم هیچ سیاستمداری در هیچ جای دنیا جرئت نمی‌کنه هم چیز بگه. و این به هر حال تهدید اصلی ترامپ همین بانکدارها هستن. من فقط خواستم بگم که احتمالاً در روزها، هفته‌ها یا ماه‌های آینده با توجه به سرعت اتفاقاتی که داره میفته سوء قصدی به ترامپ بشه، احتمالش زیاده که بشه و این سوء قصد از طرف بانک‌ها داره انجام میشه، نه از طرف آخوندهایی تو ایران. 4 تا پیرمرد خرفتی که زیر زمین قایم شدن نمیتونن و حکم فتوا بدن و اینا دیگه، اون به اصطلاح دیگه ژنرال هاشون رو تو قلب پایتختشون اومدن زدن کشتنشون، ظرف 3 ساعت تمامشون رو فرستن رو هوا. بعد اون موقع چجوریه که اینها بخوام بیان توی پایتخت آمریکا رئیس جمهور آمریکا رو بهش آسیب برسونن؟ این خیلی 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 آبکی و مسخره است، مثل همون ترور ابراهام لینکلن و گارفیلد که به اون آدم ها نسبت داده میشه با اون نیاتی که داشتن. به نظر من هر سوء قصدی به دونالد ترامپ بشه 100% کار بانک هاست. یعنی متهم شماره یکش بانک ها هستن. این بانک ها هستن که دیدین که گفتش که اگه ریت، یعنی وقتی که ریت بهره تو آمریکا کاهش پیدا بکنه، دولت آمریکا 950 میلیارد دلار در سال میتونه پول سیو بکنه، پول از دست نده. و این 950 میلیارد دلار خیلی پول زیادیه. این مثلا بودجه چندین کشور اروپایی با هم دیگه است، بودجه سالانه چندین کشور اروپایی با هم دیگه است. این پولیه که فقط به عنوان بهره از مردم آمریکا دارن میگیرن، از مالیات دهندگان آمریکا. دولت آمریکا نماینده مردم آمریکاست که و درآمد اصلیش از مالیاتی که مردم آمریکا میدن و خلاصه این اتفاق داره میفته. این مالیات رو مردم میدن برای مثلا اون کارهایی که دولت براشون انجام میده، برای اون شرایطی که به اصطلاح اون بنفیت ها یا اون مزایایی که دولت برای مردم آمریکا که شهروندانش بشن تأمین میکنه. ولی خب عملا الان یه بخش بزرگی از این مالیات داره میره صرف پرداخت بهره بدهی دولت آمریکا میشه که خب یه بخش از این بدهی ها به خاطر اون جنگ های مسخره‌ای که به وجود اومد، جنگ عراق خودش چندین تریلیون دلار بدهی گذاشت رو دست مردم آمریکا، جنگ افغانستان همینطور و بقیه ماجراها دیگه. اصلا خود این دشمنی ساختگی که در ایران درست شده برای ضد آمریکا، به غیر از این که حالا میان منابع خاورمیانه رو جارو میکنن میبرن، ولی تمام اون منابع به 950 میلیارد دلار در سال نمیرسه. اما اون اثری که داره توی آمریکا که باید مثلا دولت، این ارتش آمریکا سال 1 تریلیون دلار هزینه بکنه، به این گندگی باشه، همش به خاطر یه دشمنی مثلا جمهوری اسلامی است. یعنی اون اثر روانی که داره و میتونن اینجوری قوانینی پاس بکنن، بودجه هایی رو تصویب بکنن و هی دولت آمریکا رو بدهکارتر بکنن. برای همین هستش که نابودی جمهوری اسلامی به نفع آمریکاست، به نفع آمریکای واقعی، به نفع آمریکای مستقل هست، به نفع مردم آمریکاست. و اون یعنی اینی که من قبلا هم گفته بودم که این جنگ دونالد ترامپ با این دیپ استیت یا بانکدارهای بزرگ در همه جبهه‌ها الان در جریان هست. از مسائل غذا و دارو شما بگیر بیا تا خود مسائل داخلی، همین جلوی این ریخت و پاش دولت رو گرفتن، بستن USAID در وزارت خارجه که چند صد میلیارد دلار در سال داشتن پول خرج می‌کردن در سراسر دنیا با این NGO هایی که درست کردن که همش در بی‌ثباتی تمام دنیا داشت در اون راستا داشت حرکت میکرد. و تا اینکه دیگه رسما اومده داره صحبت از دی بانک کردن میکنه و خب همین ماجرایی که در خاورمیانه و این جلوی جنگ‌های ظاهری رو گرفتن، دشمنی‌های ساختگی و پوشالی رو از بین بردن، اینا همه در یک راستاست. و خلاصه امیدوارم که اتفاقی برای دونالد ترامپ نیفته، سوء قصدی به جانش نشه. اما اگر شد بدونیم که دشمن اصلی همین بانک‌ها هستن، بانکدارهای بزرگ هستن. اینها هستن که بیشترین ضرر رو دارن از کارهای دونالد ترامپ میبینن
و مترصد این هستن که هر جوری شده ترامپ رو حذف بکنن. تو اون دوره قبلی که با ابزار میدیا داشتن این کارو میکردن، 2 دفعه استیضاحش کردن که هر 2 دفعه شکست خورد. الان ابزار میدیا زیاد در دستشونه، چون رسانه ها بی‌اعتبار شدن، کسی مردم یعنی افکار عمومی رو نمیتونن مهندسی بکنن از این راه. ولی خب خود این ماجرای فتوای مکارم شیرازی و نوری همدانی یه جور جنگ روانی است، برای اینکه یک سندی بدن به دست یه سری از آدمای کسانی که تاثیرگذارن رو افکار عمومی، که بگن که بله اینا هستن که میخوان ترامپ رو حذف بکنن و دنبال حذف ترامپ هستن. و خب میدونیم که دولت جمهوری اسلامی و چه کسانی سر کار رو بودن، کیا تا الان حمایتش کردن، با چه ابزاری. یک سیستم خیلی بزرگ هست که این کار رو داره میکنه. ولی این دیگه فکر میکنم که بیشتر حداقل مخاطبین اپوزیت ثابت شده که دولت آمریکا، دولت قبل از ترامپ، حامی اصلی جمهوری اسلامی بوده همیشه. یعنی از زمان کارتر تا اوباما تمام دولت‌های آمریکا و البته این بایدن حامی جمهوری اسلامی بودن، از راه‌های مختلف به کمک هم NGO با رهبرتراشی‌هایی که کردن و تمام کارهایی کردن، همه به ماندگاری جمهوری اسلامی کمک کردن و تونستن این فاجعه رو به سر مردم ایران بیارن با همین نیتی که بهتون گفتم، یکی تاراج منابع، یکی هم این که آمریکا باید یک دشمن جدی داشته باشه، یک دشمن خطرناک داشته باشه و باقی ماجرا دیگه پنتاگون بودجهش بالا باشه و همینجوری جنگ را بیفته و آمریکا هم ارتشش دائما درگیر عراق و افغانستان و لبنان و فلسطین و سوریه و اینجور جا باشه. این همه پول خرج میشه بابتش و هزینه دولت آمریکاست. و اما نکته‌ای که یعنی نتیجه گیری این بحث، این صحبتی که از ابتدا تا اینجا داشتم، این هستش که احتمالاً سوء قصدی به جان ترامپ بشه در روزهای آینده، هفته‌های آینده یا ماه‌های آینده. فکر میکنم خیلی زود، یعنی روزها و هفته‌ها بیشتر بعد نزدیک بشه این مسئله، به خاطر سرعت اتفاقاتی که داره میفته که جلوی رخ دادن این اتفاق گرفته بشه. و این سوء قصد ممکنه که از اون شکل سنتی خودش که مثلا تکثیر انداز بزنه، نمیدونم یک گوشه یک کسی قایم بشه، این کارا روش‌ها رو امتحان کردن به جایی نرسید، جواب نداد. احتمالاً این سوء قصد در شکل نقص فنی در هلیکوپتری، هواپیمایی، چیزی ممکنه رخ بده. و مسئله مهم اینه که انگشت اتهام به طرف ایران گرفته میشه. احتمالاً با این چیزی که من الان دارم میبینم، با این فتوای مکارم شیرازی و اینا، یه همچین مسئله‌ای ممکنه عنوان بشه. باز 2 مرتبه بریم سراغ بحث خودمون که بازم حضور ما در عرصه تصمیم گیری و تاثیرگذاری از همه چی مهمتر هست و تعیین کننده خواهد بود. و باز هم آرزوی سلامتی دارم برای ترامپ و همه آدمای خوبی که دارن سعی میکنن وضعیت دنیا رو از این شکل فعلی عوض بکنن و به طرف دنیایی بهتر پیش ببرن. سپاسگزار از توجهتون. تا ایداری بعد، بدرود.